امشب در 24 سخنرانی رئیس تشکیلات خودگردان فلسطینی در نشست مجمع عمومی سازمان ملل. اوقفوا ارسال السلاح لاسرائیل. محمود عباس خواهان آتشبس فوری در جنگ با اسرائیل شد. دفتر نتانیاهو بر ادامه جنگ با تمام قوا تاکید کرد. ابعاد تازه از مزاحمت‌ها برای خبرنگاران حاضر در مجمع پارسال سازمان ملل متحد توسط اعضای هیئت جمهوری اسلامی. اسناد به دست آمده تایید می‌کنه خبرنگاران ایران اینترنشنال و BBC مورد آزار و اذیت قرار گرفتند. و برگزاری جلسه استماع کنگره برای بررسی سوء قصد به دونالد ترامپ. رئیس جمهوری پیشین آمریکا تهدیدهای ایران رو واقعی خوند. محمد جواد ظریف اما میگه تهران کسی رو برای ترور دیگران نفرستاده. از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان، سلام به شما از مقر سازمان ملل متحد اینجا در نیویورک. سومین روز نشست مجمع عمومی در نیویورک جریان داره. امروز هم رهبران کشورها درباره صلح و امنیت جهانی به ویژه بحران جاری در خاورمیانه سخنرانی کردند. رئیس تشکیلات خودگردان فلسطینی یک بار دیگه اسرائیل رو به نسل‌کشی فلسطینیان متهم کرد و خواستار توقف ارسال سلاح به این کشور شد. در حالی که محمود عباس خواهان آتشبس فوری در جنگ با اسرائیل شد، اسرائیل توافق آتشبس رو رد کرده و در حمله به بیروت یک فرمانده حزب الله رو کشته. یوآف گالانت وزیر دفاع اسرائیل هم مرحله بعدی عملیات رو تایید کرد. مریم رحمتی خبرنگارمون از داخل مقر سازمان ملل متحد همینجا در نیویورک به ما پیوسته. مریم، سخنرانی طولانی و مهمی داشت آقای عباس، خیلی اشاره کرد به اقدامات اسرائیلی ها، ولی من چیزی در مورد 7 اکتبر آنچه که گروه حماس علیه اسرائیل انجام داد از اون نشنیدم. دقیقا همینطوره فرداد. سخنرانی محمود عباس 26 دقیقه طول کشید و در سخنرانی خودش او به وضعیت در نوار غزه پرداخت و گفت که اونجا نسل کشی جریان داره. او به آواره شدن 2 میلیون فلسطینی در نوار غزه اشاره کرد و از کشورهای غربی خواست که ارسال تسلیحات به اسرائیل رو متوقف کنن. او همچنین گفت که تمام اعضای جامعه جهانی در اونچه که در غزه میگذره مسئول هستند و خواست که هر چه زودتر در مورد وضعیت کنونی در نوار غزه اقدامات جدی را انجام بدن. اما اونچه که در سخنرانی محمود عباس بیشتر جلب توجه می‌کرد مقایسه اسرائیل به فلسطین و در مورد عضویتشون در سازمان ملل بود. او گفت با اینکه اسرائیل عضو اصلی سازمان ملل هست و یکی از اعضای جامعه جهانی به حساب میاد، همواره نقض کرده قطعنامه‌های مجمع عمومی و شورای امنیت سازمان ملل و هیچ گونه احترامی هم به منشور سازمان ملل نداره. محمود عباس تاکید کرد که اسرائیل لیاقت این که عضویت مجمع عمومی یا عضویت سازمان ملل رو داشته باشه رو نداره و او اشاره کرد که فلسطین به عنوان یک ناظر غیر عضو هم به منشور سازمان ملل احترام داره و هم قطعنامه‌های مجمع عمومی و همچنین شورای امنیت رو هیچ وقت زیر پا نذاشته. او اشاره کرد که چطور ایالات متحده آمریکا در همین یک ماه گذشته ویتو کرده درخواست کشورها رو برای اینکه فلسطین به عضویت دائم سازمان ملل در بیاد. او همچنین انتقادات شدیدی کرد از ایالات متحده آمریکا به عنوان حامی اصلی اسرائیل در جنگ نوار غزه. او همچنین به وضعیت کنونی در مرز لبنان و اسرائیل پرداخت و گفت که اسرائیل حالا جنگ دیگری رو در مرز لبنان آغاز کرده. با هم بشنویم برخی از اظهارات محمود عباس رو. ما متاسف هستیم که دولت آمریکا، این دموکراسی بزرگ جهان، بزرگترین دموکراسی جهان، 3 بار مانع گذاشت بر سر قطعنامه شورای امنیت که خواستار رعایت آتشبس از سوی اسرائیل میشد. آمریکا به تنهایی بر سر این قطعنامه ها ایستاد و گفت نه، جنگ باید ادامه پیدا کنه. از وتو استفاده کرد و اضافه بر اون سلاح‌های مرگبار در اختیار
اسرائیل قرار داده که اونها را علیه غیر نظامیان بیگناه، زنان و کودکان به کار میبره و اسرائیل به تجاوز خود ادامه داده. تا وقتی که آمریکا از اون حمایت میکنه چرا ادامه نده؟ محمود عباس اشاره کرد به سخنان نماینده اسرائیل که قبلا گفته بود که همین ساختمان سازمان ملل که در حال حاضر ما اینجا هستیم باید نابود بشه. در همین حال نماینده اسرائیل در سازمان ملل هم امروز انتقاد کرد از سخنرانی محمود عباس و او گفت که آقای عباس نتونسته در سخنرانی خودش حتی یک بار به حملات 7 اکتبر هم اشاره بکنه و محکوم بکنه اونچه که حماس در 7 اکتبر علیه مردم اسرائیل انجام داده. باید بگم که امروز بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل هم به نیویورک رسیده. این در حالیه که رهبران جهان به شدت نگران وضعیت کنونی و یک جنگ دوم در منطقه خاورمیانه هستند. به هر حال خود بنیامین نتانیاهو هم فردا صبح سخنرانی خواهد کرد و باید ببینیم که او در مورد جنگ کنونی در نوار غزه و اون چه که در مرز لبنان اتفاق میفته چه خواهد گفت. فرداد. ممنونم از تو. مریم رحمتی همکارم در داخل ساختمان سازمان ملل متحد همینجا در منهتن نیویورک. اجازه بدید از نیویورک به واشنگتن دی سی بریم. تصاویری زنده داریم از سخنرانی شاهزاده رضا پهلوی در نشست نفتی یا اتحادیه ملی برای دموکراسی در ایران که در پایتخت آمریکا داره برگزار میشه. اجازه بدید بخش کوتاهی از صحبت‌های او رو بشنویم. به علاوه بر اساس این فرصت‌های جدید، ایران داشته‌های طبیعی ما رو هدر داده و ما رو در بازار انرژی که در اون اول بودیم عقب انداخته. ما 50 سال پیش تولید کننده عمده انرژی بودیم و الان نقش عمده‌ای ندارن. فاسدانی که سود بردن از این شرایط در حالی بوده که بسیاری رنج کشیدن ولی همچنان امید باقی است و البته بیشتر از این هم وجود داره. برعکس خمینی، من هیچ قولی برای اتوبوس، آب و برق و گاز مجانی نمیدهم، ولی چیزی که من در عوض اینجا ارائه میکنم این است که با اقتصاددانان موفق و صاحبان کسب کار موفق گفتگو خواهد شد و استفاده میشه از دانش اونها و کرده این برای اینکه بتونیم اصولی رو داشته باشیم که بتونیم اقتصاد رو در ایران دموکرات بر مبنای اون بنا بکنیم. اول سیاست‌های اقتصادی بایستی بر اساس اعتماد به شهروندان باشه و اینکه تصمیمات برای شهروندان گرفته بشه و دوم اینکه دولت بایستی فرصت‌هایی رو برای همه شهروندان برای رفاه اونها ایجاد بکنه و رشد اونها. سوم، سیاست‌ها بایستی توانمند بکنه افراد رو که اونها مبتکر باشن و بر اساس دانش و توانایی خودشون عمل بکنن و همینطور چهارم این که احترام گذاشته بشه به مالکیت شخصی و دخالت در اون صورت نگیره. پنجم این که مکانیزم‌های بازار بایستی هدایت بکنه تعاملات اقتصادی رو میان شهروندان هر وقت که امکان اون وجود داره. ششم، دولت بایستی موانع رو از بین ببره و شرایط رو ایجاد بکنه برای کارآفرینان محلی و داخلی که بتونن سرمایه‌گذاری رو جذب بکنن و شرایطی رو فراهم بکنن که برای کسب و کار مناسب هست. هفتم، کنترل تورم نیازمند نظم مالی هست و همینطور ایجاد یک بانک مرکزی مستقل. هشتم، موانع برای حضور زنان در بازار اشتغال باید از بین برود. 9، مولد بودن بر اساس نیروی انسانی هست و همینطور به کارگیری فناوری که اینها بایستی کمک بکنه به رشد اقتصادی. دهم و در نهایت، ایران بایستی بپیونده به اقتصاد جهانی و شرایطی رو ایجاد بکنه که جذب بکنه سرمایه‌گذاری‌های خارجی رو. پروتکل‌های بین‌المللی و سازمان‌ها و انجمن‌های وجود داره که چارچوب لازم رو ایجاد می‌کنه، فراهم می‌کنه که ایران سریعاً بتونه وارد بازار جهانی و این لیست بشه. من جمله
کارگروه مالی و همینطور شراکت بین‌المللی مالی و همینطور سازمان جهانی کار، آژانس‌های سرمایه‌گذاری و همینطور انستیتوی استکهلم در حوزه میانجیگری، برای اینکه اقتصاد ما دوباره رونق بگیره و بازیابی بشه. ایران نیازمند این نیست که دوباره چرخ رو اختراع بکنه، ولی ما احتیاج داریم که بر اساس اصول اقتصادی رفتار بکنیم که بقیه کشورها کمک کرده در منطقه برای اینکه دستاوردهای بازیابی اقتصادی داشته باشند. برای اینکه به اون هدف برسیم، هم مردم و بایستی نیازمند این هستند که یک نقشه راهی برای بازیابی اقتصادی و بازسازی ملی وجود داشته باشه. و همین دلیل هست که من بسیار خوشحال هستم که اینجا باشم برای صحبت از اولین برنامه رفاه ایران. این تیم اقتصاد دانان و متخصصان فقط صحبت نمی کنند در مورد اقتصاد ایران، اونها بهبود میبخشند و ایجاد میکنند راه حل‌های لازم رو که قابل اجرا هست. همینطور که شنیدیم در اولین فاز این پروژه اونها اشاره کردند به برنامه‌های ثبات مالی در 100 روز اول بعد از سقوط جمهوری اسلامی اشاره کردند. بعد از اونها فاز دوم پروژه را آغاز می‌کنند که متمرکز است بر روی دوران گذار و ایجاد ثبات قانونی و سیاسی و سومین فاز بر روی بازسازی اقتصادی بلند مدت و فرصت‌های سرمایه‌گذاری متمرکز است. همونطور که IPP مستند کرده در دومین فاز کار خودش، ایران آخرین هست در این بازار و مردم بسیار بسیار تأثیر کردند. خب بخشی از صحبت شاهزاده رضا پهلوی رو میشنیدید در واشنگتن دی سی در نشست نفتی. خبرنگار ما سمیرا قرایی هم از محل این نشست در پایتخت آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، در این یکی دو هفته اخیر شاهزاده رضا پهلوی سخنرانی‌های مختلفی داشته، الان هم در نفتی یکی از مهمترین نهادهایی که از او در واشنگتن دی سی حمایت میکنه. چطور بوده تا اینجا سخنرانی و استقبال از حرفای او؟ فرداد همینطوره. یکی از سخنرانی‌های دیگر شاهزاده رضا پهلوی در طول همین چند هفته اخیر هست. همطور که خودتون هم شنیدید، رونمایی کردن از پروژه شکوفایی ایران IPP. این پروژه اولین بار هست که اینجا در نفتی داره معرفی میشه. پیش از شاهزاده رضا پهلوی پنلی بود که داشتن راجع به این توضیح میدادند که منظورشون چه هست در این پروژه، به دنبال چه چیزهایی هستن، چه مشوق‌هایی مد نظر دارن، چه برنامه‌هایی دارن. و شاهزاده رضا پهلوی هم همطور که میشنیدید در موارد مختلف داشت فهرست میکرد اون چیزهایی که مد نظرش هست در رابطه با مسائل اقتصادی در ایران. در ابتدای صحبتاش به این اشاره کرد که همیشه تمرکز روی مسائل سیاسی بوده، بیشتر مباحث سیاسی مطرح میشده، این که چگونه به شکل سیاسی میشه به داد مردم ایران رسید. الان مسائل اقتصادی مد نظر هست، برنامه‌هایی که تدارک دیدن و داشتن راجع به این صحبت میکردن. سخنرانی کوتاه خواهد بود، بخشی از این کنفرانس 2 روزه نفتی هست. صحبت‌های شاهزاده پهلوی بر پیش از این صحبت‌ها و این رونمایی مسائل مربوط به خاورمیانه به بحث گذاشته شده بود. امروز 6 پنل برگزار میشه، فردا 3 پنل. مسائل مربوط به امور خارجه بسیار مد نظر هست. فعالیت‌های منطقه‌ای ایران، فردا راجع به فعالیت‌های هسته‌ای ایران صحبت خواهد شد. اتحاد نامیمون جمهوری اسلامی، روسیه و چین بحث یکی از پنل ها بود و در پنلی دیگر راجع به دشمنی 45 ساله جمهوری اسلامی با آمریکا صحبت کردند که در اون پنل مورگان اورتگاس از سخنگویان سابق وزارت خارجه بود و الیوت آبرامز از فرستادگان ویژه رئیس جمهوری در امور ایران که مربوط به دوران آقای ترامپ هست. بریم بخشی از صحبت‌های خانم اورتگاس در این پنل رو فرداد با هم بشنویم.
So very simply put, in the Trump administration in the Middle East that we inherited in 20. در دولت ترامپ که ما در سال 2017 به ارث بردیم، تمرکز در خاورمیانه بر نابودی خلافت داعش در عراق و سوریه بود. ما نابودش کردیم، اما حالا شاهد بازگشت داعش در عراق و سوریه در سال گذشته بودیم. داعش میتونه کنسرت‌های تیلور سویفت در اروپا رو مختل بکنه. این تهدید فوق‌العاده واقعیه. ما در تمرکز دوم گفتیم خب خیلی ساده است، شما نیازی به داشتن دکترا در روابط خارجی ندارید. باید به دوستا پاداش بدیم و دشمنان رو مجازات کنیم. چون اونا از این پولا برای زیرساخت نه بلکه برای تامین مالی دشمنامون استفاده میکنن. به همین خاطر از برجام خارج شدیم. همینطور که همه در این سالن میدونن، کارزار فشار اقتصادی حداکثری رو دنبال کردیم. به نظر من اشتباه مهلکی که تیم بایدن در ابتدای دولتش مرتکب شد این بود که وانمود کردن 4 سال گذشته در خاورمیانه اتفاق نیفتاده. فرد نکته مهمی که در این پنل مطرح شد بحث این هست که ایالات متحده تنها داره اقدامات دفاعی انجام میده و راجع به موشک‌های بالستیک حوثی‌ها وقتی صحبت میشه، حوثی‌ها موشک بالستیک ندارن، این موشک‌ها متعلق به جمهوری اسلامیه و نکته‌ای که در این پنل مطرح بود این که باید اقدامات تهاجمی علیه جمهوری اسلامی و نه فقط نیابتی‌هاش انجام بشه و این نکته اساسی بود که امروز در این پنل مشخصاً مورد بحث بود. اما اگر برگردیم به شاهزاده رضا پهلوی و اون پروژه شکوفایی ایران، حتما در بخش‌های بعدی خبر راجع به اینکه پروژه چه هست، چه چیزی در سر دارن، برنامه‌های بیشتر چه هست که به لحاظ اقتصادی این بار اگر بخوان نگاه بکنن به وضعیت مردم در داخل ایران، یعنی فقط بحث سیاسی و دموکراسی در معنای سیاسیش نیست، مباحث اقتصادی هم مطرحه. اگر که اطلاعات بیشتری داشته باشیم حتما در بخش‌های بعدی خبر راجعش صحبت خواهیم کرد. ممنونم از تو سمیرا قرایی از محل نشست نفتی در واشنگتن دی سی با ما. ایران اینترنشنال از طریق درخواست قانون آزادی اطلاعات به ابعاد تازه‌ای از رویارویی‌های پارسال تیم جمهوری اسلامی با خبرنگارانش در مجمع عمومی سازمان ملل دست یافته. این اسناد تایید می‌کنند که خبرنگاران ما از جمله کیان امانی توسط اعضای هیئت ایرانی مورد آزار و اذیت قرار گرفتند. این اطلاعات در پی پیگیری‌های حقوقی ایران اینترنشنال به دست آمده و ابعاد گسترده برخوردهای تیم جمهوری اسلامی با خبرنگاران ما و بهمن کلباسی از BBC فارسی رو آشکار می‌کنه. در بخشی از این اطلاعات به اسامی بعضی همراهان هیئت ایرانی از جمله محمد نسیمی، یوسف سلامی و رضا نقیب‌پور اشاره شده که چطور مانع کار همکاران ما شدن و در مواردی به اونها تعرض کردند. آرش آرامش روغدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن دی سی با ماست. آقای آرامش، شما خودتون هم نقش داشتید در تهیه این اطلاعات، چه نکته کلیدی در اون یافتید که شما رو متعجب کرد؟ نکته که جالب بود هم در موقعی که داشتیم تحقیقات تفحص می‌کردیم هم بعد از ثبت شکوایی در دادگاه فدرال، در 3 نوبت وزارت خارجه بعد از ثبت این شکوایی به ما مدارکی رو داد که جزئیات یافته‌های خود وزارت خارجه بود و سازمان‌های دیگه. البته مقدار زیادیش رو که طبقه بندی شده بود اونها رو حذف کرده بودند، ولی اون چیزی که به دست ما رسید با تمام حذفیات طبقه بندی شده نشان میداد که چقدر اطلاعات دقیقی دارن از افرادی که نه فقط از خبرنگارها و ژورنالیست‌ها و روزنامه‌نگارها و تحلیلگرایی که در خاک ایالات متحده هستند، بلکه از اونهایی که حتی در هیئت اعزامی جمهوری اسلامی هستند. مثلا با جزئیات و با دقت نوشته بود که فلان کس عضو بسیج دانشجویی بوده یا فلان کس که سابقه شهره تلگرامی داره در سفر رئیسی به مسکو و برای خود شهرتی کسب کرده بود. ولی این جزئیات جالب بود از اینکه در جزئیات بعضی از این مکالمات و صحبت‌ها و تعرضات با دقت بسیار در این گزارش نوشته شده بود. نکته اصلی اینجاست. ببینید بعد از این تعرضی که به یکی از خبرنگارای کمپانی شما شد به شبکه اینترنشنال، کمپانی مادر یا کمپانی صاحب اینترنشنال تقاضای این کردش که از طریق قانون FOIA Freedom of Information Act، یعنی قانون آزادی اطلاعات، درخواست بکند که هویت اون شخص متعرض احراز بشه. بعد از اینکه نامه اولی که نوشتیم پاسخ ندادن وزارت خارجه، نامه دوم رو فرستادیم و بعد از اون ثبت شکوایی فدرال کردیم در دادگاه فدرال در واشنگتن دی سی. دادستانی فدرال وارد عمل شد. همونطور که می‌دونید در ایالات متحده دادستانی هر منطقه‌ای به عنوان نماینده دولت عمل می‌کنه. دادستانی فدرال واشنگتن دی سی عملاً وکیل مدافع وزارت خارجه بود و با وکلای وزارت خارجه و صاحب منصبین اونجا در تماس بود و
مذاکراتی رو با ما میکرد، صحبت میکرد و درخواستشون هم این بود که خب ما تا جایی که میتونیم، البته درخواست هر دو طرف بود، تا جایی که میتونیم از این شکایت رو به صورت مسالمت آمیز فعلا اینجا نگه داریم. اگر اون چیزایی که به ما دادن مورد پسند نبود، اون موقع ما و بعد هم ما و هم بر درخواست موکلینمون که میشه شبکه اینترنشنال جلو بریم. در 3 مرحله چند صد صفحه مدارک رو اینها آزاد کردن و قشنگ نشون میده که اینها دیدن هم در ویدیوها و هم در گزارش هایی که بوده، یکی از اعضای این هیئت جمهوری اسلامی، یکی از اونها تازه تعرض کرده، چون تعرضات مختلفی بود، توهین های مختلفی بود. یکیش رضا نقیپور بود که خب در این گزارش به مراتب اسمش ذکر شده بود، امثال دیگری مثل آقای یوسف سلامی و نسیمی، ولی افراد دیگه هم بودن و جالب اینجا بود که هر اسمی یک عکس باهاش هست، جزئیات کامل هست، همچنین خبرنگارا، همچنین خود شما، و جزئیات جالب و اطلاعات دقیقی بود در مورد اینها. ولی این نکته اصلی اینجا آقای فرخزاد، خبرنگاری جرم نیست، به خصوص در مهد آزادی بیان و موقعی که کسی بدون تعرض و بدون تهدید جاره وایساده جایی داره سوال میکنه، نه افترایی میزند، نه تهدیدی میکند، نه تعرضی میکند و اون موقع با خشونت با اون برخورد میکنن، این پیگرد قانونی داره. و فعلا اطلاعاتی هم که ما کسب کردیم هم از طریق این درخواست اطلاعات آزاد و بعد از اون هم این شکوای فدرال، این اجازه رو به موکلین خواهد داد که اگر بخواهند مراتب بعدی قانونی رو هم اجرا کنند. به مراحل بعدی قانونی اشاره کردید. گمان میکنم خب خیلی از این اعضای هیئت ایرانی با گذرنامه دیپلماتیک و مسئولیت سیاسی وارد اینجا میشن و تحت حمایت کنوانسیون وین هستن. از منظر حقوقی چقدر اصلا امکان اقدام بیشتر علیه اونها وجود داره، حتی اگر دولت آمریکا بخواد چنین بکنه؟ این برمیگرده دقیقاً قلب مشکل اصلی پرونده‌های اینچنینی. راه حلش چیست؟ تمام اعضای یک هیئت اعزامی مسئولیت دیپلماتیک ندارن. بله، رئیس جمهور داره، وزیر خارجه‌اش داره، بسیاری از اون دیپلمات‌ها دارن. در بخشی از این گزارش اتفاقاً من موقعی که داشتم مطالعه می‌کردم نوشته شده بود که یکی از این افراد که تعرض کرده، اون متعرض اصلی، حتی اسمش در هیئت اعزامی نبوده. ببینید صرفاً تیم حفاظت یک کسی مسئولیت دیپلماتیک ندارن. واژه صرفاً رو استفاده کردم، نگفتم دارن یا ندارن. صرفاً تمام افرادی که با یک گروهی اعزام میشن ندارن و اگر اسم کسی در اون هیئت دیپلماتیک یا در اون هیئت اعزامی اسمش اعلام نشده و با اون عنوان براش ویزا نگرفتن، ایشون مسئولیت سیاسی و مسئولیت دیپلماتیک نداره. مسئولیت سیاسی که مسئولیت دیپلماتیک نداره. در اصل این پیگیری خواهد شد که دقیقاً جزئیات اولی که احراز هویت کامل بشه از این شخص، چون اسم یکی از این افراد که اسمش هم در این هیئت اعزامی جمهوری اسلامی بود ذکر نشده، اسمش بوده ولی خط زدن کشیدنش بیرون. ما سعی می‌کنیم اون رو اگر طبقه بندی است از طبقه بندی بیاریمش بیرون، اگر نه فقط به خاطر احتیاطات خصوصی و حریم خصوصی مردم با بتونیم شواهد و مدارک قانونی اون اسم رو ترخیص کنیم، ببینیم دقیقاً این شخص که بوده. ولی صرف این که شما با یک هیئتی پا میشید میاد ایالات متحده، این به شما به همه اعضای اون گروه صرفاً مسئولیت دیپلماتیک نمیده. من میدونم حرف و حدیث‌های بسیاری هم هست، مثلا در مورد این ویزایی که برای ظریف صادر کردن. ظریف دقیقاً معلوم نیست که چه نقشی ظریف، محمد جواد ظریف رو میگم، وزیر خارجه اسبق جمهوری اسلامی که الان در نقش یکی از معاونین رئیس جمهور عملاً و مشاور او اومده اینجا، ولی در بسیاری از این دیدارهای اصلی نیست، در نقش یک دیپلمات نیست و تحت تحریم ایالات متحده است. سوال اصلی اینجاست که خب کسی که تحت تحریمه و کسی که حضورش اینجا نیاز نیست چرا بهش ویزا دادن؟ ببینید آقای فرزاد، ایالات متحده یک معاهده رو، قراردادی رو با سازمان ملل متحد داره که به عنوان میزبان سازمان ملل متحد مجبوره، نمیگم میخواد یا نمیخواد، مجبوره برای نشست سران، نه برای هر نشستی ولی برای نشست سران، برای افراد اصلی هر تیم اعزامی ویزا صادر کنه. در اوج کشتار بالکان برای جلادی مثل میلوسویچ مجبور بود اون ویزا صادر کنه. در اوج درگیری ها مجبور بود برای یک جلادی مثل قذافی ویزا صادر کنه، ولی مجبور نیست برای افراد ثالث و رابع و خامس که هیچ
ربط مستقیم یا غیر مستقیمی ندارن، یعنی حضورشون اجباری و الزامی نیست ویزا صادر کنه. بارها هم شده برای مراسم دیگر، مراسمی که هیئت چه هست خب به نظرتون آقای آرامش دلیل اینقدر سخاوت در صدور روادید برای هیئت ایرانی؟ پارسال هم خب خیلی انتقادات زیادی بر دولت آقای بایدن بود که چرا اینقدر روادید دادن به کسانی که بعضیشون شهرهای شناخته شده و جنجالی هستند، چون همونطور که خودتون اشاره کردید بوده مواردی که آمریکا از حق امنیت ملیش استفاده کرده، روادید نداده به بعضی از جمله به یاسر عرفات، از جمله به بعضی از اعضای هیئت ایرانی در سالهای گذشته، ولی به نظر میرسه که پارسال تا حدودی حتی شاید امسال سخاوتمندانه در صدور ویزا عمل کردن. این برمیگرده به همون انتقادات کلی که بسیاری از دولت بایدن و خانم هریس و وزارت خارجه آقای بلینکن دارن، من جمله خود بنده که دموکراتم ولی با این وجود انتقادات بسیار زیادی دارم در مورد نحوه برخورد اینها با جمهوری اسلامی. به نظر میاد باز این یک چراغ سبزی است برای اینکه آماده مذاکره هستند، افرادی مثل ظریف برای اینها قابل تحمل و قابل پذیرش هستند، هرچند که یک حکم حکومتی رئیس جمهور داریم در سال 2019 که ظریف رو در لیست تحریمی میگذارد. میبینید که ایالات متحده و دولت بایدن عملاً خیلی نرمش به خرج میده. ببینید این نرمش سیاسی در قبال ایران یکی از و در قبال جمهوری اسلامی عملاً یکی از نکات بسیار منفی و تیره کارنامه دولت بایدن و هریس بوده و هست و باید ببینیم که چه میشه. یعنی ببینید در خود حزب دموکرات هم همه افرادی که اونجا هستن اینطور نیستن که بخوان برای جمهوری اسلامی نرمش به خرج بدن. اگر کسانی هستن که میخوان در حزب، یعنی حزب عوض کردن که نداریم، ولی کسایی که میخوان در حزب هستن لااقل از اونها حمایت کنن که خواستار آوردن فشار بیشتر بر جمهوری اسلامی هستن و خواستار تغییر این تفکر در حزب دموکرات و در برخی از حلقه های حزب جمهوری خواهان که بله با نرمش با این حکومت جمهوری اسلامی میشه کنار اومد. ولی ببینید موقعی که به اینها نشون داده بشه که ماهیت جمهوری اسلامی حکومتی است بالذات و بالفطر شرور و یاغی، موقعی که به اینها نشون داده بشه که امثال خامنه‌ای و سپاه حتی اگر سر مسائلی با شما به توافق مقطعی هم برسن ولی هدف نهاییشون ضربه زدن به ایالات متحده، ضربه زدن به غرب، صدور انقلاب، حمایت از گروه‌های تروریستی است، این صحبت‌ها و این سخن‌ها و این صداها باید در حزب دموکرات قوی‌تر بشه. من فکر می‌کنم این باز یکی از اشتباهات تاکتیکی است که به یک اشتباه راهبردی بیشتری می‌انجامد و اونم دادن ویزاهایی است امثال ظریف و خانواده پزشکیان که هیچ دلیلی براشون برای حضورشون در سازمان ملل متحد نیست، ولی خب می‌بینید که عملاً به عنوان یک دست مریضات به عنوان یک عملی که حسن نیت ایجاد میکنه این کارو میکنن. طرف مقابل حسن نیت آمریکا رو میبینه، اگر بتونه یک توف هم تو صورت ایالات متحده میندازه. این نحوه برخورد جمهوری اسلامی است که تا جایی که بتونه بگیرد، تا جایی که بتواند خودش رو قوی‌تر بکنه، تا جایی که بتواند پوان بگیره، همونطوری که در مذاکرات گرفت، سر حقوق بشر کوتاه نیاد. و اونها هم که متهمن به لابیگری برای جمهوری اسلامی اتفاقا حرفشون اینه فقط بیاین تمرکز بکنید سر قضیه هسته‌ای، سر موشکی نه، سر حقوق بشر نه، سر شرارت جمهوری اسلامی در منطقه نه، فقط بیاین تمرکز بکنید رو مسئله هسته‌ای. خب می‌بینید دیگه این به نتیجه مثبتی نخواهد انجامید. ممنونم از شما آرش آرامش شوقدان و کارشناس امنیت ملی. دیشب و پیش از اینکه تیم جمهوری اسلامی نیویورک رو به مقصد تهران ترک کنه، ضیافت شامی به میزبانی مسعود پزشکیان در هتلشون در نیویورک برگزار شد. علی واعظ مسئول بخش ایران در اندیشکده گروه بین‌المللی بحران، هومن مجد و نگار مرتضوی دو روزنامه‌نگار ایرانی آمریکایی، تریتا پارسی بنیانگذار نایاک و ابراهیم نبوی نویسنده از جمله چهره‌های شناخته شده‌ای بودند که در هتل محل اقامت هیئت جمهوری اسلامی در نیویورک حضور داشتند. خبرنگارمون کیان امانی از روبروی هتل ملنیوم محل اقامت سابق هیئت ایرانی که البته هنوز تعدادی از اونها اونجا هستند به ما پیوسته. کیان، از فضای دیشب بگو، از چهرهایی که اومدن و ضیافت شامی که رئیس جمهوری ایران به پا کرد. فرداد، ضیافتی که دیشب در این هتل پشت سر من برگزار شده بود، عده‌ای از مهمانانش از همین دربی که پشت سر من مشاهده می‌کنید که درب اصلی هتل وارد شدن، ولی عده‌ای از مهمان‌ها برای دور بودن از دید خبرنگارها از درب پشتی استفاده کردند، از درب پشتی هم خارج شدند. عده‌ای از مهمان‌ها هم برای اینکه شناخته نشن ماسک زده بودن، تعدادیشون توهین کردن به خبرنگارا، فحشای رکیک دادن.
از ما خواستن بریم شغل مناسب تری پیدا کنیم، بیکار نباشیم، در صورتی که ما داشتیم شغلمون رو دیشب انجام میدادیم. ولی در ابتدای این مهمانی منبع موثق به من گفتش که بلا فاصله همزمان با پایان مهمانی قرار هست که مسعود پزشکیان و بخشی از هیئت همراهش از درب پشتی هتل خارج بشن به سمت فرودگاه. ساعت 9 شب گفتش که قرار خارج بشن. ما اونجا بودیم، تیم امنیتی که مستقر بود در پشت هتل اجازه نداد به ما وایسیم. اصلا گفتن که تو این خیابون حق تردد ندارید. بعد من گفتم که ما کارت داریم، پیاده رو هم میدونم که ما اجازه داریم حضور داشته باشیم. بعد از یک کم جر و بحث اجازه دادن که ما بریم پیاده رو روبرویی بایستیم و کار کنیم و اینا ماشیناشون رو می آوردن جلوی ما رو بلاک میکردن و در نهایت هم تقریبا 5 دقیقه قبل از اینکه خود پزشکیان از در گاراژ خارج بشه سوار ماشین بشه ما رو به اجبار از خیابون بردن بیرون و اجازه ندادن که مسعود پزشکیان رو ببینیم، سوال بکنیم ازش و در نهایت ما رو خارج کردن. ولی یک نکته‌ای که من دیدم، آقای آرامش هم داشتی باش صحبت می‌کردی درباره ویزاها، اجازه بده به اون اشاره بکنم. من ایمیلیو که وزارت خارجه فرستاده برای سیکرت سرویس درباره هیئت ایرانی من دیدم. وزارت خارجه آمریکا بسیار سست عمل کرده امسال. در اون ایمیل به طور کلی و جنرال فقط توضیح داده بود که هیئت ایرانی حق ندارن از خیابون‌هایی که براشون مشخص شده که از دم همین هتل هست تا ساختمون روبرو که ساختمون سازمان ملل، جز این مسیر حق تردد ندارن. ولی ما پریشب سه‌شنبه شب ساعت 8 شب خانم زهرا پزشکیان، همسرشون حسن مجیدی، والا ما قبلا دوماد سرخونه شنیده بودیم ولی از این به بعد مثل این که داماد اول رو هم باید تو ادبیات سیاسیمون استفاده بکنیم. این 2 نفر به همراه 5 مرد دیگه همزمان با تظاهرات طرفدارای حماس در خیابون‌های اطراف رفتن، از در گاراژ هم خارج شدن برای اینکه جلب توجه نکنن، رفتن گشت و گذارشون رو انجام دادن، تصمیم داشتن از همون در پشت وارد بشن که با مخالفت نیروهای امنیتی روبرو شد، مجبور شدن بیان از این در جلو برن. ولی یک محموله خرید هم من دیدم که همراهای آقای پزشکیان کرده بودن، پریروز آوردن فیلم گرفتم ازش، خیلی جالب بود. رفته بودن از فروشگاهی به اسم کاسکو، اینجا هست، یک فروشگاه خرده فروشیه، محصولات غذایی، دارو، همه چی میفروشه. این باید شما عضو این فروشگاه باشی تا بتونی خرید بکنی. حالا من نمیدونم کدوم یکی از اینا عضو این فروشگاه بوده که تونسته بره از اون فروشگاه براشون خرید بکنه. تازه چیز ببین، مثلا یکی از اقلامی که گرفته بودن قرص اسید معده بود. احتمالاً من نمیدونم، من یادم تو ایران یک شربتی وجود داشت به اسم شربت آلومینیوم ام جی. اینا نیاوردن، ترجیح دادن بیان مشابه آمریکاییشو از کاسکو بخرن، ولی تازه قرص خوبی هم نگرفته بودن. آقای پزشکیان، اون قرصی که براتون گرفتن قرص رنگ و برنگ، قرص خوبی نیستش برای معده. از این قرص باید براتون میگرفتن. ولی قیمت این قرص ها فرداد در ایران من حساب کردم بین 1,200,000 تومان تا 1,500,000 تومان قیمت همین بسته های قرص کوچیکی همراهای آقای پزشکیان براش گرفتن. فقط هم این قرص نبود، قرص کلسیم بود، نمیدونم شیرینی بود، همه اینا. ولی سوال من اینه، آیا مردم ایران هم به این قرص به این راحتی دسترسی دارن؟ اگه دسترسی داشته باشن آیا پولش رو هم میتونن پرداخت بکنن 1,200,000 تومان برای یه قرص انقدری؟ این چیزهایی که ما دیدیم تو روزهای گذشته فرداد. حتی پریروز یکی از همراهاشون تو خیابون جلوی من گرفت، من داشتم می اومدم سمت هتل، داشت با تلفنش حرف میزد، تا منو دید تلفنش رو قطع کرد، گفت آقا بیا یه لحظه. گفتم بله. گفت تو رو خدا از ما فیلم نگیر، ما کارمندیم، ما هیچ کاره ایم. گفتم خب برادر من که نمیدونم که تو کارمندی هیئت سیاسی هستی، من باید بگیرم و هر کی میبینم میگیرم، بعداً باید برم چهرهاتون رو ببینم کی به کی بوده. ولی آیا شما چگونه کارمندی هستی که داری برای سیستمی کار میکنی که میترسی تصویرت منتشر بشه، شناخته بشی؟ هیئت همراه پزشکیان هیئت کوچیکی نیستش. من با سیکرت سرویس حرف میزدم، گفتن هیئتی که امسال مسعود پزشکیان آورده یکی از بزرگترین هیئت‌های سیاسیه که ویزا گرفتن وارد آمریکا شدن.
و اینا شبا هم که از هتل خارج می‌شدن تو گروه‌های 2 نفره تا 6 نفره 7 نفره میرفتن بیرون، من پرسیدم گفتم شما مگه مسئول تامین امنیت اینها نیستید؟ مگه اینجا نیستید که بهشون یادآوری کنید از این حوزه‌ای که براشون مشخص شده حق ندارن خارج بشن؟ گفت ببین ما مسئول تامین امنیت این افراد هستیم، ولی ما اجبار نمیتونیم به اینا مجبورشون نمیتونیم بکنیم مثلا از سر این خیابون اون طرفتر نرن. پیگیری این با وزارت خارجه است، نه با سیکرت سرویس. به وزارت خارجه‌ای که بهشون ویزا داده که حتی اسامی رو هم منتشر نمیکنه. اینا یه پین داشتن اینجاشون، یه تگی بود اینجا چسبونده بودن، همه هم سمت چپ کتشون وقتی میخواستن برن داخل هتل یا جاهای دیگه اون پین رو اسکن میکردن، بهشون اجازه میدادن وارد بشن. یعنی حتی نیروی امنیتی هم بر اساس اون پین ها میتونستن بهشون اجازه بدن، اسامی این افراد رو نمیتونستن ببینن. ولی اون چه که ما دیدیم دیشب، من میشمردم افرادی رو که داشتن سوار خودروها میشدن با پزشکیان برن فرودگاه، من شمردم بیش از 50 نفر فقط سوار خودرو شدن. فردا برمیگردم بهتون. ممنونم از توکیان امانی، همکارم از روبروی هتل محل اقامت هیئت ایرانی که بیشترشون دیشب نیویورک رو به مقصد تهران ترک کردن. بیش از 20 کشور جهان از تصمیم آلمان، استرالیا، کانادا و هلند برای شرکت در شکایت از طالبان به دیوان بین‌المللی دادگستری حمایت کردند. وزرای خارجه 4 کشور غربی با تعیین ضرب‌الاجلی 6 ماهه برای طالبان هشدار دادند اگر احکام و قوانین علیه زنان لغو نشه و در وضعیت زنان و دختران افغانستان تغییری ایجاد نشه، از طالبان به دیوان بین‌المللی دادگستری شکایت می‌کنند. همکارم مرضیه حسینی از تلویزیون افغانستان اینترنشنال اینجا به ما پیوسته. چه میدونیم در مورد این شکایت و چه مراحل حقوقی رو میتونه طی بکنه؟ مشخصا این طرحواره بعد از سخنرانی خانم مریل استریپ تو همینجا سازمان ملل شروع شد، وقتی که در واقع اظهارات ایشون مبتنی بر شرایط فجیعی که برای زنان افغانستان داخل افغانستان هست مطرح شد. گویا در واقع تکانه‌ای وارد کرد وزرای خارجه 4 کشور، در ابتدا کانادا، استرالیا، آلمان و هلند اولین کشورهایی بودند که این ابتکار عمل به دست گرفتن و تاکید کردن اگر تا 6 ماه آینده طالبان پاسخ روشن یا اصلاحات اساسی در خصوص مسئله زنان ایجاد نکنه، پرونده طالبان رو به دیوان یا دادگاه بین‌المللی خواهند برد. و اساساً گفته میشه در طول 24 ساعت گذشته کشورهای بیشتری به این طرح پیوستن، حمایت‌های گسترده‌تری داشتن. اما مسئله‌ای که وجود داره این هست که اساساً از نظر زمانی گفته میشه احتمال اینکه حتی بعد از 6 ماه در صورتی که طالبان پاسخگو نباشن این طرح به دادگاه بره، باز هم احتمالاً پروسه بسیار طولانی رو در پی خواهد داشت. بخاطر اینکه من که چک کردم متوجه شدم یک کشوری به اسم گامبیا، یکی از کشورهای آفریقای جنوبی، یک طرحی رو سال 2019 به این دادگاه برده. با گذشت چندین سال حتی هنوز اولین جلسه استماع اون هم برگزار نشده. اما اگر همه چیز خوب پیش بره، احتمالاً این دادگاه در یک روند 5 مرحله‌ای این مسئله رو بررسی خواهد کرد و اگر در نهایت حکم این دادگاه به ضرر طالبان باشه و بخوان در واقع حکم قطعی ایجاد بکنن، باز هم یک چالش دیگه در اون مرحله وجود داره و اون هم این هست که به طور مشخص گفته میشه که مکانیزم اجرایی که این دادگاه داره، اگرچه این رأیی که صادر میشه یک رأی الزام آور هست، اما مسئله اینجاست که هیچ مکانیزم در واقع اجرایی و سیستم قهری برای اعمال فشار ندارن. حتی اگر این رأی صادر بشه، باز همین تصمیم باید برگرده اینجا به سازمان ملل متحد، به شورای امنیت و جایی که خب کشورهای چین و روسیه هستن و حق وتو دارن و در نتیجه اگر از نظر عملی ببینیم به نظر میشه بیشتر یک اقدام تئوریک باشه، یک مسئله‌ای که بخوان در واقع حمایت خودشون رو از زنان افغانستان نشون بدن. اما خب از نظر در واقع بار معنایی اون احتمالاً یک حمایت گسترده‌ای محسوب میشه و احتمالاً یک فضایی رو ایجاد بکنه که خب صدای زنان افغانستان و شرایطی که طالبان در داخل افغانستان اعمال کردن حداقل در طولانی مدت بیشتر و بیشتر شنیده بشه. از سمت طالبان آیا واکنشی وجود داشته و خب این همه فشار بین‌المللی تا همینجا هم به نظر نمیرسه خیلی نتیجه‌ای داده باشه؟ ببین مسئله همینجاست دیگه، در واقع همون ضرب المثل این هست که خب از سیاهی که بالاتر رنگی نیست. خب الان از نهایت تمام فشارهای بین‌المللی تحریم دیگه، از اون بیشتر که نمیتونن بکنن و خب طالبان کشوری دولتیه که گروهیه که عملاً تقریبا تمام سران اون تحت تحریم‌های بسیار شدید سازمان ملل قرار دارن. یعنی که حتی اگر سازمان ملل به فرض که تمامی این مسیر در بهترین حالت در 4 سال یا در 5 سال به نتیجه برسه، باز هم اینها میخوان تحریم اعمال کنن. در نتیجه خب به خاطر همین هم به نظر میرسه واکنش طالبان چندان واکنش دور از انتظاری نبود، چون که خب واکنش چندانی نشون ندادن و عملاً اعلام کردن که خب از نظر اونها هیچ تبعیضی داخل افغانستان وجود نداره و تمامی این مسئله رو خب به نوعی مضحک قلمداد کردن. ممنونم از تو. مرضیه حسینی همکارم اینجا در مقر سازمان ملل متحد در نیویورک.
پیام اخوان استاد دانشگاه تورنتو در حقوق بین‌الملل و از وکلای زنان افغانستان هم از لندن به ما پیوسته. آقای اخوان، این دادگاه از نظر سازوکار اجرایی چه اهرم‌هایی در دست خواهد داشت اگر فرضاً حکمش علیه طالبان باشه؟ اولا باید در نظر داشته باشیم که در سال 1979 مجمع عمومی سازمان ملل متحد کنوانسیون رفع تبعیض علیه زنان را تصویب کرد و بر اساس ماده 29 این کنوانسیون اختلافات بین دولت‌ها ممکنه که نهایتاً به دادگاه بین‌الملل دادگستری ارجاع بشه. هر حکومتی، حتی طالبان، با توجه به اینکه دادگاه بین‌الملل ممکنه قدرت اجرایی نداشته باشه، ولی هر حکومتی به مشروعیت بین‌المللی نیاز داره و اساس مشروعیت احترام به قوانین بین‌الملل است. به ویژه اگر طالبان بخواد که به رسمیت شناخته شود و افغانستان رو در سازمان ملل متحد نمایندگی کند و از کمک‌های بین‌المللی بهره مند شود، نمی‌تواند به این گونه رفتارهای وحشتناک رو با زنان ادامه بدهد. و ما در عصری زندگی می‌کنیم که زن ستیزی غیر قابل قبول است و حتی میشه گفت که آزار و اذیت جنسیتی و آپارتاید جنسیتی جنایات علیه بشریت هستند و عاملین چنان جنایاتی باید پاسخگو باشند. منظورم اینه که با توجه به محدودیت‌های سیاسی که هست، هنوز از لحاظ اخلاقی، از لحاظ قانونی باید این موضوع رو پیگیری کرد و باید امید داشته باشیم که نهایتاً زنان افغانستان و زنان ایران پیروز خواهند شد و به برابری خواهند رسید. ولی از منظر اجرایی آقای اخوان، همین الان هم بسیاری از کشورهای مستقر با شناسایی بین‌المللی وجود دارن، از جمله بعضی‌ها در آفریقا، از جمله جمهوری اسلامی که احکام مختلفی علیهشون صادر شده در دادگاه لاهه، ولی خب نتیجه عملی نداشته یا قلمرو اجرایی حتی نداره دادگاه. چه نتیجه‌ای واقعا روی زمین میتونه داشته باشه علیه طالبان؟ همینجوری که حضور شما عرض کردم، طالبان در حال حاضر به رسمیت شناخته نشده و باید قوانین بین‌الملل رو اساس رسمی شناختن طالبان به عنوان نماینده دولت افغانستان کرد. و البته مشکلاتی که در افغانستان هست یک شبه رفع نمیشه. این یک چالش و مبارزه تاریخی هستش، ولی دادگاه بین‌الملل و قوانین بین‌الملل میتونن نقش مهمی در این مورد داشته باشن. و اخیراً تقریباً 100 تا از زنان برجسته افغانستان که در تبعید هستند متحد شدند و حمایت آنها از این ابتکار خودش به نظر من خیلی مهمه و ما نباید زیاد بدبین باشیم از لحاظ اینکه این یک چالش و مبارزه تاریخی هستش و این ابتکار به نظر من از این جنبش حمایت خواهد کرد و یه مقداری بهش قوت خواهد داد، ولی البته این یک چالش بسیار مشکل و دراز مدتی هستش. این نوع فشارهای دیپلماتیک فکر نمی‌کنی یه مقداری از عدم شناخت حکومت‌های تئوکراتیک مثل طالبان و جمهوری اسلامی میاد؟ چون مثلا یک اختلاف ارضی نیستش که شما با فشار دیپلماتیک بتونید طرف رو متقاعد بکنید که خیلی خب من یک امتیازی به شما میدم. اینا ریشه در باورهای سنتی و دینی داره. چقدر واقعا ممکن است با فشار دیپلماتیک خارجی مثلا طالبان سر موضوع مثل حقوق زنان عقب نشینی کنه؟ البته من به عنوان یک حقوقدان میتونم به شما جواب بدم. بعد تخصصم در تاریخ و فرهنگ افغانستان و قوانین شهر نیستش، ولی هرچی است ما در یک جامعه بین‌المللی هستیم که حتی یک دولتی که افراطی هست و بر اساس قوانین شهر حاکمیت میکنه نیاز به مشروعیت داره و مخصوصا دولتی که هنوز به طور رسمی شناخته نشده. ولی به هر حال ما سعیمون رو باید بکنیم تا حدی که میتونیم. باید این دولت ها رو تحت فشار قرار بدیم و حداقل این است که بگیم که این زن ستیزی، این سیاست غیر قابل قبول است. بله.
ممنونم از شما. پیام اخوان حقوقدان با ما. خیلی ممنون. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودین. به این ترتیب میرسیم به پایان پوشش ویژمون از مقر سازمان ملل متحد در این برنامه امشب.